دوست عزیزم دکتر رابرت مامان. سلام دکتر جان. درود بر شما جناب آقای اخوان. من از شما خواهش کردم که یک هفته زودتر از قرارمون در این جلسه باشیم، به علت اینی که اتفاقاتی که اخیراً افتاده، این اتفاقات خون و خونریزی ها یک ریشه هایی داره که هر چه زودتر راجعش صحبت بشه بهتره، و من تنها کسی که میشناسم که میتونم درد دلم رو پیشش بکنم شما هستی. ولی قبل از اینی که به این مسائل خون و خونریزی ها برسیم، من تعداد زیادی سوال هفته گذشته گفته بودیم که اگر از دکتر بامبان کسی سوالی داره سوال رو مطرح بکنه و ایمیل بکنه، اونها رو من مطرح میکنم. سوال های زیادی هستش، اگرچه بعضی از سوال ها نظره، من اونایی که نظرشون دادن، نظر گفتن و به نظر خودشون بوده نمیخونم، ولی اون چی که هستش، یک آقایی که به زبان انگلیسی هم نوشتند لذت بردن از برنامه و گفتگویی که با شما داشتیم و شما رو بسیار بسیار شخص فرهیخته ای گفتن، و یه سوال داشتن از خودتون که آیا شما کتونی هستید یا ارمنی؟ ارمنی هست ولی در حقیقت ایرانی هستید. بله، ایرانی ارمن تبارم. ارمنی تبارم. بله. خب بعد سوال کردن که راجع به آقای ستوان بلنکوف و میگ 27 داستانش چی بوده؟ خدمتتون عرض کنم میگ 25 باید باشه رسید. نوشته گفته 27، من فکر کنم 25. این میدونین در دوران جنگ سرد روسا یه مشکلی داشتن و این بود وقتی وسایل نظامی رو به کشورهای به اصطلاح ماهواره‌ای خودشون میفروختن و کشورهایی که با اینا یک سو بودن، کشور عربی بودن بیشتر اینا، این میترسیدن به اینا هفت ما بفروشن، برای اینکه اگه ما تاریخ این 40 سال جنگ سر نگاه کنیم میبینیم تمام این کشورها حداقل دو سه سال یکی خلبانشون یک هفت ما رو ور میداشتن فرار میکردن. در این مورد به خصوص خلبان روس خودش و هواپیمایی رو میدزده میاره به ژاپن، در 1976 بوده، می 15 می 1976 این هواپیما رو میدزده میاره اونجا. خب ژاپنیان بلافاصله هواپیما رو تحویل به اصطلاح نیروهای آمریکایی میدن، اونا این هواپیما رو باز میکنن، آنچه که میخواستن بررسی میکنن، فاکس بات بوده، عقاب چیز روباه خفاش رو به این نام داشتیم. بعد خود خلبان هم یه امتیازی نسبت به خلبان دیگه داشت که با خودش یه دفترچه آورده بود که جزئیات به اصطلاح طرز تهیه اون سیستم‌های رادار اینا که باید خیلی پیشرفته باشه نشون داد، و امریکایی‌ها فهمیدن که روسا چقدر از نظر تکنولوژیکی از زمان دور هستن. یعنی حداقل 15 سال هواپیمای روسیه در اون زمان از دنیای مدرن، از تکنولوژی مدرن عقب بود. البته این نقطه امتیازی بود. یک چیز دیگه هم فهمیدن که از اونم بهره برداری کردن، در بعضی از قسمت‌های هواپیما این از آلومینیوم استفاده کرده بودن که امریکایی‌ها اونو از اون استفاده نمی‌کردن، که از اونم بهره برداری کردن. خود هواپیما رو سه قسمت کردن آوردن امریکا، خود خلبان هم بعد اومد اینجا، الان هم در قید حیات و در امریکا زندگی میکنه. میدونی 7500 نفر در امریکا با مهاجر داریم که پناهنده به این صورت هستن، از شوروی نه، از تمام دنیا، که به دلایل اومدن اینجا مطابق یه شخصیت به دیگه بهشون میدن چون زندگیشون در خطره. با یک نام دیگه در یه جای زندگی میکنن، وضعش هم خوبه. اتفاقا اینه که فرمودین، ما چند مورد هم داشتیم که به ایران اومدن خلبان. یکی در 1961 بود که در آبادان خلبان نشست و اونم هواپیماشو تحویل دادن به امریکا. یه موردشو که ما کار خوبی نکردیم، یه خلبان روسی هواپیما فرار کرد اومد به ایران، ما هم خلبان و هم هواپیما رو تحویل روسا دادیم. سرنگ یه سرهنگی بود، بلافاصله اونور اعدامش کردن. شخصیت دیگری نامه ای نوشتن از طریق بله نوشتن، سوالی برای من مطرح شد: آیا آمریکا در سرنگونی شاه و روی کار آمدن رژیم جمهوری اسلامی دست داشته و تا چه حد؟ ببینید، بحث و حدیث در این باره زیاده، ولی اگر از من میپرسید هیچ دستی نداشته. تمام انقلاب تا به امروز به ضرر امریکا تموم شد. دفعه پیشم خدمتتون عرض کردم فعالیتی که سیاه در اون موقع در اونجا میکرد محدود به کارهای خودش بود، و مدت‌ها بود که شاه فقید خواسته بود که CIA و MI5 و MI6 در ایران فعالیت نداشته باشن. MI5 به خاطر اینکه در
قسمت گذرنامه های ایران کار میکنه، در سفارت ها کار میکنه، سفارت های انگلیس در قسمت گذرنامه ها کار میکنه، مامور داشت. یک مامور MI6 بود که اتفاقی در اون موقع در ایران بود، اونم اهل به اصطلاح مسئول میز یمن بود که اومده بود ایران، ولی اگر حقیقت رو بدونید هیچ کاری نمی کردن، برای اینکه اونقدر از اینا خواسته بودن که از ایران برن و فعالیت نداشته باشن. خود پادشاه خواسته بود که MI6 و به اصطلاح CIA در ایران فعالیت نمی کرد به اون صورت. شما ببینید موریس اولدفیلد که یه مدتی هم رئیس MI5 بود، همون MI6، در خاطراتش می نویسه بارها خواستم شما راضی کنم که اگر ما نباشیم رژیمتون سقوط میکنه، و ایشون اصرار میکردن که نه، ما دستگاه امنیتی ما بر همه چی مسلطه. و می به خاطر آشنایی که داشتیم درخواست کردیم و مامورامون رو از اونجا درآوردیم. اینه که امریکا در این کار دست نداشته. هر شکستی بر اثر ضعف بهانه میتونیم بیاریم، تقصیر این بوده، تقصیر اون بوده، اینا میشه گفت، ولی هر شکستی از ضعف پیش میاد و ما هم در ضعف بودیم و شکست خوردیم، هیچ چیز دیگه نیست، بقیه بهانه است. مرسی. سوال دیگرشون اینه که آیا قبول اخراجیان عرب زبان، معاودین عراقی که ظاهرا اجداد ایرانی داشتن، توسط شاه ایران زیربنای انقلاب اسلامی را فراهم نمود؟ خیر. ببینید، اگه به تاریخ ایران نگاه کنیم، بعد از هخامنشیان، وقتی که سلوکیان میان اصلا ایرانی نیستن، مقدونی و یونانی هستن. بعد از اون خب بعد اشکانیان میان که آپارنیو به اصطلاح یک رگی از ترکیکا دارن، در شمال خراسان اومدن. بله. اصلا زبانشون هم اصلا زبان نوشتاریشون در چند قرن اول یونانی بود. هلنوفیل بود میگفتن، اینا عاشقان یونان بودن. بعد ساسانیان اومدن که اصلا خوندن نوشتن ممنوع بود در اون زمان به جز کارهای مذهبی. بعد از اون هر طایفه‌ای که در ایران حکومت کرده ترکیک بوده، یعنی ترک زبان و ترک نژاد بوده. بله. ولی خب همه ایرانی بودن. ما نمیتونیم بگیم در 1400 سال گذشته خانواده ها مثلا ترک ها بر ایران حکومت کردن. بله. تبار ترک بودن اینا، و این تأثیری نداره. الان هم به این صورت بخوایم انگشت اتهام بذاریم که اینا همشون عربن، چنین نیست. ایرانی ها به طور کلی با عرب روابط خوبی ندارن، اعراب هم با ما رابطه خوبی نداره. حالا اگر عمامه ای هست و به اصطلاح لباسی هست که در مصدر قدرت نشستن، اینا عرب خواه نیستن. ممکنه یه گرایش های کرنش های نسبت به مذهب اسلام دارن که دارن، ولی اینی که بخوایم بگیم ایرانی ها اینی که در اونجا حکومت میکنن عربن، این از نظر احساسی فقط و منطقی نیست. مرسی. سوال دیگر، آیا به نظر شما رژیم ملایان مدت‌های دیگر پابرجا خواهد بود و یا رو به سقوط است؟ خدمت عرض کنم، من که هیچی فکر نکنم کسی بدونه. ببینید، هر رژیمی فرمودم خدمتتون چند دقیقه پیش عرض کردم، از ضعفی که حالا این ضعف اداری، مالی، سیاسی، نظامی، اینا باعث میشه یه رژیم سقوط کنه. رژیم پیشین ما، رژیم شاهنشاهی ایران، وقتی میگفتیم ما پنجمین ارتش بزرگ جهانه، الان بعضی وقت میبینم شکایت میکنن که آقا 400 نفر از فلسطین فرستاده بودن و اون کماندوهای فلسطینی نمیدونن چیکار کردن. ارتش پنجم جهان چطوری ممکنه در برابر 400-500 تا فلسطینی ضعف نشون بده؟ پس اون ضعف ما بوده، اون تعداد فلسطینی ها نبوده. ولی هر چی که فاسد باشه از بین میره، هر چی که هر حکومتی که از بین میره از روی ضعف. مرسی. سوالی دیگر، اعدام سعادتی و جاسوسی او. خدمتتون عرض کنم، اینم مسئله مهمی نیست. این رضا سعادتی یکی از رهبران مجاهدین بود، یعنی در اون شاید اگه 10 نفر بودن یکی از اولینا بود. یک بار محکوم شد در زمان پیش، بعدش هم اینا به عنوان جاسوس روس، به این دلیل که گویا روس‌ها از این خواسته بودن که پرونده احمد مغربی رو در بیار، ببینین چرا احمد مغربی دستگیر شده یا نه. این بهانه است. روسا اگه بخون بدونن چرا احمد مغربی مرده، احتیاج ندارن دنبال پرونده ای بگردن، اونقدر راه چاره دارن. اگه من و شما میدونیم چجوری احمد مغربی گرفتار شد، روسا هم میدونن. بعد در دادگاه صحبتایی شده بود که روسا به این نمیدونم یه عینک داده بودن که میشد از اینجا آینه داشته پشتشو ببینه، برای این یک چیزایی برای روسا میکرد. بهانه است. نخیر، این از اینا زیاد بودن، هزارها نفر مثل اینا رو اعدام شدن و رفتن. در خود اون کادر رهبری
زیاد این شخص آقای سعادتی زیاد با رهبریت خود به اصطلاح مجاهدین هم مجاهدین خلق هم زیاد با ایشون روابط خوب نبودیم، به یه طیف دیگه مربوط بود که یه گرایش کرنش نسبت به روسا داشت، ولی حکمش که مثلا به خاطر جاسوسی اینا خواستن اعدام کنن نه، بهانه ای بوده که اعدام کردن، از اینا زیاد بودن. سوال دیگر میگویند که چگونه ممکن است که آیت الله طالقانی در حالی که در حصر خانگی بوده است کنسول شوروی به دیدنش برود؟ حالا کنسول شوروی میتونه به دیدن هر کی در اون شرایط بره، برای که هنوز قدرت به اصطلاح قدرت هنوز انتقال نیافته بود و روسیه همسایه شمالی ما با 1500 کیلومتر امیدایی که برای آینده ایران داشت قدرت داشت که بره ببینه، ولی دیدن اون دلیل نیست. اگر اینا چیزی میخواستن از آیت الله طالقانی بپرسن اونقدر عوامل و اثر دارن که پیکو ببرن بیارن، پیامو ببرن بیارن یا تلفنی صحبت کنن. اینا اینی که بخوایم بگیم چون یه نفر رفته که مال دستگاه های اطلاعات جماهیر شوروی بوده رفته با آیت الله طالقانی صحبت کرده، پس آیت الله طالقانی هم اگه میخوایم اینجوری نتیجه بگیریم که مأمور روسا بود، خیر، من به نظرم چنین نیست. مرسی. سوال ها بعدش قرار بودش که در این جلسه ما راجع به جاسوسی و جاسوسه ها صحبت بکنیم و خیلی عمیق بریم، ولی از حضورتون میخوام خواهش بکنم به دلیل این جریانات اخیری که اتفاق افتاده مسائلی هستش که بد نیستش که بشکافیم و بفهمیم چجوریه که اصلا این سنت انتقام گرفتن خون کسی گرفتن آیا ریشه مذهبی داره؟ هم ریشه مذهبی داره هم سنتی داره. ریشه مذهبی شو الان خدمتتون عرض میکنم که همون سار و لاست و وراثت و ارث، یعنی ارث خون، یعنی خونی که ریخته میشه باید با خون دیگری پاک بشه. اما اگر به تاریخ حجاز برگردیم، به تاریخ عربستان امروزی که مثلا جزیره العرب گذشته باشه نگاه کنیم، اون موقع میبینیم که کشور برای قبیله هایی که در اونجا زندگی میکردن اهمیت چندانی نداشت، برعکس جاهای دیگه مرز مشخص کشور اونقدر براشون مهم نبود. قبیله هایی که اونجا زندگی میکردن اهمیتشون خود قبیله بود. چیزایی که براشون مهم بود، شمشی مهم بود، شتر مهم بود، چند تا مثلا بز و گوسفند و اینا که داشتن مهم بود، تعداد چادرهاشون مهم بود که هرچی چادر زیاد بشه قدرت قبیله بیشتره، و روح قبیله اهمیت خاصی داشت. این اهمیت روح قبیله رو بعداً ما در مذهب هم خواهیم دید، ولی الان یک مثال کوچیک بزنم بعد برمیگردیم. به اگر در فرض کنید از آل قریش یک نفر میومد و یک نفر رو از مثلا بنی هاشم میکشت، در اینجا نیاز به انتقام بود، انتقام خون بود، همین که الان فرمودین شما. در سنت میگفتن خون یک نفر از این قبیله ریخته شده، باید خون دیگری از قبیله دیگر ریخته بشه تا این مشکل حل بشه. اما شخص مشخص نمیشد، مهم نیست. برای اینکه به اون فرد به عنوان بدن فیزیکی مهم نیست، بلکه روح اون قبیله مهم بوده. یعنی فرض کنید آل مکتوم، اون قبیله روح آل مکتوم مهمه، یا شیبانی ها مثلا روح گروه شیبانی مهمه. اینه که هر آن اگر مثلا یه نفر از یه چوپانی رو از آل شیبانی بکشن، بعد از دو سال برن یک پیرزنی هم از یک قبیله دیگه بکشن، خونش انتقام خون گرفته میشه. این فکر اونجا بود و این فکر رو ما بعدن در کتاب ها میبینیم. یعنی اگر ما به اصولا به ما میگیم مثلا چندین هزار پیامبر داریم دیگه، چرا این پیامبرها هستن به این تعداد زیادن؟ یکی یک کلام آورده، یکی جمله آورده، یکی دو جمله آورده، یه دم کتاب آوردن. این ستای آخری که کتاب آوردن تقریبا ساختار فکرشون یکی بوده. یعنی اگه نگاه میکنیم، حالا سوا این که اینا هر کدوم یک کتاب دارن، ما یک کتاب بزرگتری هم داریم به نام ام الکتاب که در بهش نگهداری میشه، حالا ایشالا من و شما یه روز اون کتاب خواهیم بود. که در اون کتاب میگن تمام این بخشایی که ما الان به نام تورات و انجیل و قرآن داریم، که Old Testament, New Testament and Final Testament، در بخشایی از اون کتاب بزرگ است. و در اون کتاب بزرگی همینا هست. اما شیعه زیاد این به این اصرار نداره، بلکه سنی ها به این اصرار دارن. اما در ساختار چارچوب اصلیشو میبینیم، بله، آدم و هوایی بودن، آدم و هوا فرزندان زیادی داشتن، اتفاقی یکشون هم سیاه پوست بوده که حالا جا شاید جالب باشه، ولی حابیل قابل که صحبت اینا میشه، یک برادر میاد یک برادر دیگر رو
که یکی چوپان بوده و دیگری کشاورز بوده، یکی مثلا گلدار بوده، یکی مثلا کشاورز، یک برادر برادر دیگری که میکشه، اینا میرن پیش خدا و خدا از این میپرسه که خدا همه چی رو باید بدونه دیگه، میگه تو برادر، تو از برادر چه خبر که این میگه من نگهدار برادرم هستم، به انگلیسی میگه I'm my brother's keeper، این همیشه این اصطلاح هستش. در صورتی که وقتی که این انجام شده، این کشته، خدا اینو میبخشه، یعنی این مرگ اینو میگه شما یک نفر رو کشتین، گناه بزرگ کردین، گناه کبیره از کشتن دیگه، تازه دروغ گفتن و از رو چرا کشتین، برای اینکه حسادت کردین کشتین، ولی میبخشه و چون میبخشه موجه میشه، پس این نوع کشتن موجه میشه. حالا ما صحبت فعلا هابیل و قابیل میکنیم، و وقتی که موجه میشه دیگه قوانین کشوری و دادگاه ها و اینا کی هستن که نبخشن در آینده؟ وهابی ها اینجوری نگاه میکنن. اما برای اینکه اینو بیشتر قابل فهم بکنن، میگن هابیل و قابیل در واقع دو تا نیرو هستن، دو تا فرد نیستن، یکی ظالم و مظلومه در واقع. این ظالم و مظلومن که اگر یک نفر مظلوم به اصطلاح این کارو بکنه، یه ظالمو بکشه، به اصطلاح بخشیده میشه. بله، به این صورته. و اینو در ادیان دیگه هم میبینیم، در ما در مثلا در دین زرتشت به یک شکل دیگه میبینیم، انگرا ماینو و سپانتا ماینو، یا انگر مینو یا سپانتا مینو، حالا ما این ماینو شده مینو این واقع این در این هزار سال. ولی فکر به اصطلاح خشن، فکر عصبانی، همون انگرا همون انگریه در سانسکریت، فکر عصبانی در مقابل فکری که آرامش داره، اینا با هم برخورد دارن و اینا با هم می جنگن تا یکی پیروز بشه، و امیدواریم که اون فکری که سپنتاست، سپنتا مینو، پیروز بشه. در ادیان جنوب شرق آسیا هم همین مسئله رو میبینیم، به صورت مثلا یین و یانگ میبینیم، در یک ماهی در همن، یکی سیاه یکی سفید، یکی تابستان یکی زمستان، یکی سرما یکی گرما، اما در گرما میبینیم اون ماهی سفید یه چشم سیاه داره و ماهی سفید هم یه چشم سیاه، یعنی در هیچ چیزی مطلق نیست. ولی این نیروها با هم در جنگن، ولی در کنار هم هستن، این بالانس دارن. وهابیا اینو به شکل خیلی روشن و مستقیم ور می‌دارن و میگن همینه، نیروهایی هستن که ما رو اومدن در یه جای دیگه کشتن. مثلا اگر یک اتفاقی در عراق رخ میده و نیروهای امریکایی یا انگلیسی یا هر کسی میاد یک کسی رو از امت وهابی میکشه، نیازی نیست همونجا با سرباز انگلیسی و امریکایی جنگید، باید با روح اینا که ظالمن در جای دیگه جنگید. و چون با روح ظالم می جنگن، حالا این ممکنه در خیابانهای پاریس باشه، ممکنه در لس آنجلس باشه، ممکنه 10 سال دیگه در یه جای دیگه باشه، و این جنگه. ما الان مثلا در بعضی از گوینده های تلویزیونی امریکایی که میان این مسئله رو میخوام بحث کنم، به این توجه نمی کنم، فقط میگن نخیر، به اینا قول دادن که اینا در آینده وقتی بمیرن شهر دور نمیدونم تفریحات از در بهشت اینا میرن. چنین نیست، اینا به این صورت مسئله رو نگاه نمی کنن. اینا انتقام خونه، اینا انتقام خون رو دارن میگیرن، اینا سار رو دارن میگیرن، مثلا وهابی ها این کار رو میکنن، سلفی ها این کار رو میکنن. و این باز برمیگرده به یک جای دیگه تاریخی که شما اگه تاریخ کشور خودمون هم نگاه کنیم، در دورانی که مغول به ایران حمله کرد، مغول ها این فکر رو داشتن که به هر کشوری که میخواستن حمله کنن مذهب اونجا رو قبول میکردن، یعنی اگه به روسیه که حمله کردن مسیحی شدن، به ایران که حمله کردن مسلمان شدن، چون میگفتن از راه مذهب خیلی راحت میتونیم بیاییم. و برعکس اونی که ما در دو قرن سکوت میخونیم، برعکس اون که آیت‌الله جوینی در کتابش میگه، مقاومت درست حسابی در مقابل عربان در مقابل مغول‌ها انجام ندادیم، بودن مقاومت‌هایی، ولی چنان که ما بخوایم شکوفا کنیم این جنگ‌ها رو، چنین نبوده. برای اینکه اینا میومدن گفت مسلمان رو نمیکشه، میومدن جلو، وقتی شهر رو میگرفتن قانون یاسا رو به کار میبردن، قانون مغولی رو به کار میبردن، همینجوری رسیدن تا بغداد. ابن تیمه تنها کسی بود که بعد یه فیلسوف بود، یه دانشمند بود، یک محقق بود، بعدش هم شد یک نظامی، گفت که بابا اینا اصلا مسلمان نیستن، اگه مسلمان بودن قانون شریعه رو اجرا میکردن، اینا قانون شریعه رو اجرا نمیکنن، اینا قانون یاسا رو دارن، پس اینا تظاهر به اسلام میکنن. اینه که خودش از بغداد رفت به دمشق و چند سالی هم مقاومت اونجا ایجاد کرد تا با اینا جنگید. ولی منظور اینه که بگیم که این گروه به اصطلاح این افراطیونی که الان این کارا رو در پاریس و جاهای دیگه میکنن و امکانم داره در لس آنجلس هم انجام بدن،
یا همون جوری که چند سال پیش اومدن به ساختمان‌های دوقلو در نیویورک حمله کردن بر اساس اون فکره. حالا اگر بازم اگه بخوایم خیلی ساده ترش بکنیم، چون شما در هنر و صنعت سینما هستی، میخوام یک مثال سینمایی بزنم. در فیلمی که دیوید لین درست کارگردانی کرده بود، لورنس عربستان، بله. اگه به خاطرتون باشه چه هنرهای خوبی داشتن، الک گینس بود، عمر شریف بود، انتونی کوین، انتونی کوایل، جک هاپکینز. در یک جایی بنا شد که به رهبری ابو شریف که عمر شریف نقشش رو بازی میکرد اتفاقا، و ابو طیف که انتونی کوین بازی میکرد، و با مسئولیت لورانس عربستان به بندر عقبه حمله کنن. بندر عقبه در فیلم خیلی بزرگ کرده بودن مسئله رو، ولی چنین نبود. در فیلم هزارا سرباز عثمانی اونجا بودن که اینا از پشت به اونا حمله میکنن. بندر عقبه اجازه کوچیکی بود که 300 تا سرباز داشت، دو تا آشیانه مسلسل داشت و همون 300 تا سربازی، 400-500 تا سرباز هم در 450-450 کیلومتری اونجا بودن که به از اون جنگ نرسیدن. عربان 5000 نفر بودن. اما داستان اون نمیخوام بگم. یک شب قبل از اینکه به اونجا حمله کنن، یک نفر از آدمهای ابو شریف یه فردی رو از قبیله به اصطلاح آنتونی کوین، حالا تو فیلم که ابو طیب باشه، میکشه. بلافاصله این دو لشکر با هم که میرفتن با ترکا به جنگن، با عثمانی منظورم، جدا میشن و عمر شریف چیز لورنس عربستان به اصطلاح پیتر اوتول که پارسال بود فکر کنم مرد، میاد اونجا برای اینکه مسئله حل بشه. میگه چی شده؟ میگه ما انتقام خون میخواییم، خون ریخته شده و حالا اونم نکشیم، یکی رو باید بکشیم. برای اینکه مسئله حل بشه خودش اون شخصو میکشه که اتفاقا دوست خودش هم بود، یک بارم زندگیشو نجات داده بود در سفری، و باز مسئله حل شد. وقتی اینا رو کشتن، خون ریخته شد، اینا با هم دوست شدن، حمله کردن، عقبه رو گرفتن. منظور انتقام خون اینجا، و اینو ما فقط در وهابیا میبینیم و در سلفیا میبینیم. به طور کلی انسان‌ها خودشون رو و دیگران رو بی جهت نمی کشن. اول میرن به مشکلشون رو که پیدا میکنن، میرن در جامعه میگردن یه نهادی، یه تشکیلاتی پیدا کنن که با اونا در تماس بشن، مشکلشون رو با اونا در میان بذارن، بدونن آیا بسیار نهضتی، یه نهادی هست که مشکلشون رو حل کنه یا نه. وقتی که نمیتونن پیدا کنن، بعد یا میرن کنار یا دنبال کسانی میگردن که مثل خودشون پک میکنن. بعد آدم‌های حرفه‌ای اینا رو پیدا می‌کنن و میگن که ما به اصطلاح اون فکری که اتفاق دکتر شریعتی بیان می‌کنه در یک کتاب به نام سار، میگه ما یه حرکت داریم، یه نهضت داریم. حرکت کسی که میتونه دائم اعتراض کنه، برای اینکه دولت نیست. شما بیا به ما پیوند، ما دائم میتونیم شکایت کنیم. دولت وقتی مسئولیت ور می‌داره، نهضت وقتی تشکیل به نهضت میشه، حرکت محدود میشه کارش، نمیتونه دائم اعتراض بکنه، در نتیجه کارش نیمه کاره میمونه. اما اگه شما در جنب قسمت اعتراض باشین، دستتون بازتر، آزادتره. این چیزی که در ما همین حرکت میبینیم. برای همین هم ما میبینیم انقلاب ها وقتی که به پایان میرسن، یعنی حرکت انقلابی میشه به پایان میرسه، نهضت میشه، کارش تمومه. برای این بعد از 37 سال ما در ایران هنوز دادگاه های انقلاب داریم، چون انقلاب تموم نشده، چون اون حرکت هنوز ادامه داره. اگر اونجا وایسیم مشکلات ما پیش میاد. این خلاصش بود. باور و انتقام، این همین گفتی سینما، اتفاقا در دراما و سینما هم هستش تمام این ماجرا، سفید و سیاه، خوبی و بدی، بله. جنگ اهریمن و فرشته در تمام بیشتر فیلم های سینمایی که میبینیم یا دراماهای روی صحنه که میبینیم این مسئله است. چه تفاوتی بین وهابیت و شیعه است در این مورد؟ در این مورد شیعه، ببینید ما در قرآن، البته من متخصص در قرآن نیستم، از اول بگم اگه دوستان شروع کنن اشکال گرفتن، نه بنده عربی بلدم نه، ولی 8 بار درباره تکلیف صحبت میکنه. مثلا در همین سوره بقره، اولین سوره بقره در آیه 286 یا 83 نمیدونم، صحبت تکلیف میکنه. تکلیف هم به دو صورت ارائه میده، و در اون هفت مثلا سوره دیگه هم به همین صورت، سوره انعام است و غیره اینا. اونجا میگن که ببینید تکلیف یا شرعیه یا عقلیه. این چیزی که
وهابی‌ها اینو قبول نمی‌کنن. تکلیف شرعی روشنه. تکلیف شرعی یعنی چی؟ یعنی شما می‌دونین هرچی، البته با آخرت در نظر بگیرید برای تکلیف شرعی، نماز خوندن، نمی‌دونم مراعات خمس و زکات و مکه رفتن و حج رفتن و این چیزایی که میاد. شرایط عقلی، یعنی خداوندم به آدم این عقل رو داده که فکر کنه، اینو در نظر گرفتن این میگن خدا به حد کافی به انسان عقل میده که آدم تصمیم بگیره. اونی که در بعضی مواقع اون تکلیف عقلی هم نقشی داره، اگر مثلا در یک جایی مثلا شما ببینید، فرض کنید یه اتفاقی افتاده که مثلا تشنه است یه نفر ولی داره میمیره ولی روزه گرفته بهش آب بدین، اون دیگه عقل میگه با آب بدین آب داد. در مورد اینجور مسائل هم تکلیف براشون گاهی اوقات معین میکنن، منتها باید عقلانی باشه. یه مثال مثلا میخوام براتون بزنم که امروز یعنی دیروز اتفاق افتاد، روز یک شنبه قاضی که بنا بود به پرونده ایران در آرژانتین برای بمبگذاری اون مرکز یهودیان که 85 نفر یا نه 86 نفر فوت کرده بودن آخرین رأیشو بده، از خونه که میاد بیرون با ضرب یک گلوله کشته میشه. مشخصه که این کار حرفه‌ایه، اما این کار تکلیف بوده، چیزی نبوده که مثلا انتقام خونه یکی دیگه باشه. اینه که ما کمتر میبینیم، اگر اصلا ببینیم، که یک نفر شیعه بخواد مسلسل برداره بیفته تو خیابون این کارا رو بکنه. ولی انتقام خونه مثلا، بله، ما الان هر سال که پیش میاد داستان کربلا رو که نگاه میکنیم، همون سار دیگه، امام کشته شدن، امام حسین و امام حسن، اینا صحنه سازی شد، این اصلا همون خواستان ساره. منتها با مقایسه با دید دیگه یه که انتقام رو نمیگیرن در به صورتی که انتقام چیز میگیره سنی ها یا وهابی ها میگیرن. این تفاوت عمده در اینجا هستش که ما باید این حالا امتیاز چی به شیعه داد. پس کشتن یه سنت مذهبیه. ببینید کشتن باز یه دیدگاه دیگه داره. شما یک چیزایی که برای الان اگه یه نفر در خیابون یه نفر رو بکشه، میگیرن دستمال میزنن به عنوان قاتل میبرن. فرض کنید دو تا کشور دارن با هم دیگه میجنگن. این دو تا کشور دستگاه های قتاله دارن، یعنی ارتش دارن. کار ارتش به طور کلی چیه؟ کشتنه. وسیله کارش تفنگ، هواپیماست، توپ، تانک، هیچ وقت دیگه چیز دیگه نیست که. یعنی آدمای حرفه‌ای برای کشتن، منتها در چارچوب قانونی که کشور وضع میکنه. اگر در چارچوب قانونی که کشور وضع کرده شما بگین آدم بکشین، تازه مدال هم میگیرین، خونه هم میگیرین، جایزه هم میگیرین. در جنگ ایران و عراق که دیدیم یخچال و نمیدونم وسایل الکترونیکی هم هدیه میدادن. چرا؟ آدم کشتیم. ولی آدم کشتن خب به هر صورت گناهه، ولی وقتی که نیاز باشه این کار انجام میدن. حالا امتیازی که ارتش های بدون دولت دارن خیلی راحت تره کارشون. یعنی چی؟ مثلا الان ارتش های بدون دولت رو متوجه نمیشم. ارتش هایی که دولت ندارن، مثل ارتش همین داعش. ارتش حزب الله، ارتش بوکو حرام، ارتش نمیدونم سپتامبر سیاه که اون موقع یاسر عرفات اینا تشکیلاتشون بودن، یا حماس، ارتش حماس، اینا که دولت ندارن، اینا نهادی هن که تنها کارشون اینه که برن مخالفین رو بکشن. در این کل با اسرائیل جنگ دارن و در به طور کلی با اسرائیل، اما به طور خصوصی با کشورهایی هم که با اینا به اینا پول نمیدن، با اینا موافق نیستن، با اینا سر جنگ دارن. اینا مسئولیتی ندارن چون دولتی ندارن، کشتنشون راحت تره. اونایی که میرن بمبگذاری میکنن، خب از خودشون سوال میکنن یا با اینا میگن که آقا جان تمام دنیا داره این کارو میکنه، تمام دنیا دارن همدیگه رو میکشن. شما ببینید ارتش برای این کاره، وقتی که میبینید 60 میلیون 65 میلیون در جنگ جهانی کشته شد، اونایی که جنگو بردن مدال هم گرفتن، قهرمان ملی هم شدن، بعدش هم کتاب نوشتن و بعدش هم رئیس جمهور شدن، مثل آیزنهاور و غیره، یا استالین در اون قسمت دنیا. چرا؟ برای اینکه قانون بهشون اجازه میداد. ولی این چه قانونیه که از دید یک وهابی میگم، چه قانونیه که من که میخوام بکشم، من مسئولم، باید منو بکشن، ولی اونا که میرن با رسما کارشون کشتنه، به اصطلاح مورد عقل قرار میگیرن. این مسئله به اصطلاح برمیگرده به همون چیزی که خدمتتون عرض کردم، مثل هابیل و داستان هابیل و قابیل. که من اصلا فکر نمی کردم که مسئله
این کشتارهایی که میشه و این انتقام گیری ها و کشتارهای دست جمعی در مورد داعش که دیگه اصلا این فاجعه که همه رو به مسلسل میبستن و میریختن تو رودخونه و اینا، اصلا اینها بن مذهبی داره از نظر انتقام. بله، ظالم و مظلوم میجنگن. اینا میگن که ما مظلومیم و داریم این ظالما رو میکشیم که بالاخره یا ما کشته میشیم یا اونا کشته میشیم. آخه عقل کجا میره؟ عقل نمیگه که این بچه‌هایی که دارن رد میشن اینا همشون مظلومن، اینا چه گناهی کردن که باید مسلمان؟ این تفاوت داره که خدمتتون عرض کردم. حالا در تایید، میدونید من اینجا بی‌طرف دارم صحبت میکنم، صد در صد در تایید و تکذیب این نیستم، ولی دیدگاه اینه. شیعه میگه شما یک تکلیف دارین که اون هشت باری که میگم، البته این آیه است در سوره اومده، بعد این آیه داره در این مورد، زیاد هم روش بحث نمی کنن. یعنی چون این خیلی حساسه، میشه از زوایای مختلف معانی مختلف میتونه بده، ولی میگن خب اونجا که ما عقل شهری داری، به اصطلاح عقل داری و وظیفه شهری داری، وظیفه شهری تو این نیست این کارو بکنی. ما یک مشکل دیگه هم این روزا داریم پیدا میکنیم در جهان، یعنی ما که یعنی اینا، و اون اینه که بعد از اینی که رژیم جمهوری اسلامی در لبنان شروع کرد کمک کردن به حزب الله با پولی که میفرستاد، حالا بین 100 تا 200 میلیون در دلار در سال بستگی داره، اینا از این پول استفاده میکردن، بسیاری از سنی ها رو با دادن ماهی 4-5 دلار شیعه کردن. در فکر اونا هنوز این مسئله پاک نشده. یعنی این مسئله تکلیف هنوز وارد نشده، اینایی که تازه شیعه شدن هنوز اینا بر به اصطلاح اساس و فکر و ساختار چارچوب همون سار هستن، وراثت انتقام خون. اینه که اگر یه دفعه ما دیدیم یه دفعه 4 تا شیعه این کارو کردن، باید بدونیم که اینا از اونها هستن که تازه دینشون رو عوض کردن. چطور میشه که یه آدمی باور خودش رو، مذهب خودش رو بفروشه یا بشه خریدش؟ خب این بازم اینا زوایای مختلف داره. شما ببینید در ژاپن وقتی 1000 سال جنگ داخلی بود تا پادشاهی ادو اومد، یعنی در 1886 که دیگه پادشاهی دوباره تشکیل شد، این کشور 1000 سال بود در جنگ داخلی بود. فرهنگ جنگ بود، داستان ها داستان جنگه، اشعارش داستان جنگه، مردم در یک جنگ داخلی به دنیا میدن، در همون جنگ داخلی میبرن. در اونجا ما یه دفعه میبینیم یه چیزی شکل میگیره به نام فکر سامورایی. در این فکر سامورایی یک هسته ایجاد میشه و این هسته ایجاد میشه که میگه برای من مردن و زندگی کردن باید یکسان باشه. در ادیان دیگر تا اونجایی که ممکنه مردن و فکر سعی میکنن در طول زندگی از فکر انسان دور کنن. وقتی که یک میمیره بعد گیره و زاری و اینا جای خود. ولی در فرهنگ ژاپنی زندگی و مرگ برابر هستی، یعنی اینا هستی. اینه که وقتی یه ماموریت میخواد اجرا کنه، اجرا میکنه. اگه نمیشد عمل سپوکو انجام میده، یعنی خود کشتن که ما در به اشتباه بهش میگیم هاراکیری در غرب، ولی این عمل سپوکوس که از کارد و تانتو میگن، داشنه تانتو رو میکنه در بنده سوم میکشه تا ناف و بالا میاره، بعد یه نفرم گردن اینو میزنه. یعنی مردن برای اینا برابر زندگی است. میگه هم وقت که زندگی ارزش داره برای من، مردن ارزش داره. برای اینکه من به وجود اومدم که بمیرم، من به وجود نیومدم که زندگی ابدی داشته باشم. زندگی ابدی وجود نداره، در هیچ جا وجود نداره. حتی قول و قراری هم که ادیان میدن درباره تخیلات زندگی ادیان اینه که اگر اون فرهنگ باشه، خب حالا اون کسی هم که میره 10 نفر رو میکشه به عنوان بمبگذار انتحاری، خودش همون فکر الان در سرشه که من الان بمیرم، 10 سال دیگه بمیرم، چه تفاوت داره؟ برای دیگران که من مردم ممکنه تفاوت داشته باشه، مثلا خواهرم و مادرم و اینا ناراحت باشن، ولی من کاری که مردم اینجا نیستم که بدونم چی شده. اینه که در بسیاری موارد این فکر وقتی زیاد فکر میکنن، اون لیوان پر خالی میشه، این فکر جایگزین میشه و این فکر جایگزین فکر خطرناکه. یعنی این یه ایدئولوژیه که باید با این ایدئولوژی رفتار کرد. نمیشه با اینا نشست و بحث و گفتگو دیالکتیک انجام داد. چون بحث نحوه صحبت، بحث کلام که ما در شیعه بیشتر داریم تا در سنت، برای اینکه میان میشنن صحبت میکنن، کلام نقش مهمی داره در گفتگو،
مطلب مثل دیالکتیکه. در وهابیت این نیست. وهابیت یکی میاد مطلبی رو میگه و همون تموم میشه. سید قطب 30 جلد کتاب تفسیر بر قرآن نوشته، ولی هیچ جا سوال نیست، همه تاکیده. همون که اخوان مسلمین، یکی از رهبران اخوان مسلمین که ناصر اعدام کرد، جمال عبدالله ناصر اعدام کرد، 30 جلد کتاب فقط در تایید آیات که با چجوری اجرا بشه. حالا بودن البته مثل کسانی که ابن خلدون که این مسئله رو باز کردن اینا، ولی اون برمیگرده به یک بحث دیگه که به بحث امروز راجب هرچی که این کشتن و مسائلی که داریم صحبت بکنیم بیشتر راجب اسلام بودش. آیا در دین مسیح و کلیمی هم همین ماجراها هست؟ بله طبیعی است، منتها زمانه فرق کرده. ببینید در وقتی که پروتستان ها شروع کردن اعتراض کردن به کاتولیکا، فقط بحث و گفتگو اینا منجر شد که در آلمان 500,000 نفر کشته شدن، که مثلا لوتر درست میگه یا مثلا کلیسای کاتولیک برای این جنگ کردن. منتها زمانه اونا زمانه گذشته بوده. ما باید ببینیم این دوره تحول و تکاملی که الان ما میبینیم در از 1600 سال به این ور 600 سال با مسیحیت فرق داره و خیلی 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 بیشتر با دوره تکامل یهودیت فرق داره، اون دوره رو گذرونده. و در ضمن گروهی که الان ما به نام یهودیت میشناسیم خیلی خیلی کوچکترن از نظر تعداد در دنیا تا اسلام تا مسیحیت. مسیحیت الان وارد یک مثلا فاز دیگه شده که مذهب رو داره کنار میذاره، اما با اینکه مذهب رو کنار میذاره مذهب حاکمه. رئیس کلیسای انگلستان ملکه انگلستانه، یعنی رهبر کلیسا ملکه انگلستانه، آرچبیشوف کنتربری وجود داره ولی رئیس اونه. در تمام موارد ما مذهب رو در کنار دولت میبینیم. اشتباه خواهد بود که مادگاهیات هموطنان عزیز ما این اشتباه میکنن که میگن دین باید از مذهب جدا بشه. این دین از مذهب جدا شدن نمیتونه باشه، تنها در کشور کمونیستی این کار انجام میشه. در اینجا رئیس جمهور میخواد قسم میخوره، به چی قسم میخوره؟ به قانون اساسی که قسم نمیخوره، دستشو میذاره روی انجیل قسم میخوره. یا نمیدونم در هر کشوری مذهب نقش مهمی داره. در شما الان میبینید تمام بحثایی که در کنگره امریکا میشه در بین سال اینه که آقا سخت جنین باید باشه یا نباید باشه. این که مسئله قانون نیست، این مسئله مذهبه. یا اگر همجنسگرایان باید عروسی کنن نکنن، این باز مذهبه. منتها مذهب از یک دریچه دیگه وارد شده، به این صورت جنگی نمیکنه که در میبینیم. منتها چون اسلام وقتی اومد سر کار، روشش اومدنش جلو اومدنش با پیام و کلام بود، اما با همراه زور شمشیر بود و کشوری که گرفت به این صورت بود. این خیلی واضحه، تا دیگه تکرار تاریخ نمیخوایم بکنیم. اما این 600 سال فاصله هست، شاید یک زمانی این مسئله هم حل بشه. در ضمن اینایی که این کارا رو انجام میدن از نظر تعداد خیلی کمن، خیلی کمن. و شما الان ببینید در دید اینا چیه؟ الان چرا منطقه به هم خورده؟ برای اینکه دید اینا میگه دید امته. در فکر امت مرز جغرافیایی وجود نداره در اسلام. هر جا که مسلمان هست باید قانون شرعیه باشه، چون مرزی وجود نداره. این قانون باید که اونجا باشه مشکل غربی این مسئله رو بفهمه، یا شرقی بیاد این مسئله رو توضیح بده. اینوک پاول یک بودن در انگلستان، کابینه مجلس عوام انگلستان برعکس کشورهای دیگه، وقتی که یکی بسر قدرته، مثلا حزب کارگر اگه بسر قدرت باشه، مقابلش حزب محافظه‌کار میشینه و وضعیت هایی که اینا به عنوان وزیر در آینده در خواهند داشت مشخصه. مثلا در امریکا اینجوری است، یه نفر میخواد رئیس جمهور بشه بعد وزراش انتخاب میکنه، ولی در انگلستان میگن چه کسی چه وضعی. در انگلستان در سال 1968 یک شخصی بود به نام اینوک پاول، نویسنده بود، خودش در دوران جنگ جنرال بود، مرد بسیار فهمیده هم بود، خیلی عاقلی بود. حالا یک پرانتز، پدرم من وقتی خواستم برم انگلستان با این آشنا بود، یک نامه داد که این گاردین من باشه، یعنی وقتی من میرم اونجا. منتها من از فرصت استفاده کردم، وقتی رفتم اونجا این نامه رو گفتم گم کردم و هیچ وقت پیش نرفتم که گاردین نداشته باشم. حالا این شخص یک نطقی میکنه در 1968 در برایتن، که این نطق به عنوان بزرگترین، مهمترین و معروفترین نطق تاریخ 100 سال اخیر انگلستانه، به نام رودخانه های خون، Rivers of Blood. این اون موقع زمانی بود که در انگلستان
از کشورهای افریقایی، کشورهای مشترک منافع انگلستان، مردم خیلی راحت می اومدن اونجا. این در این نطق میگه اولا من بگم من نجات پرست نیستم، ولی هر کشوری در دنیا یه چارچوبی داره و در این چارچوب زبان مهمه، فرهنگ مهمه و سنت مهمه. اگر بیگانگان به کشور ما میان خوش آمدن، اما باید هم به زبان ما احترام بذارن، هم به فرهنگ ما، هم به سنت ما. برای اینکه اینا از جاهایی میان که فرار میکنن از مشکلاتی که دارن، اگر بیان در کشور ما باید اونی که ما بهشون ارائه میدیم اونو قبول کنن. نمیتونن این مسئله رو ما تزریق کنن. اگر خواستن تزریق کنن قوانین خودشون و جامعه خودشون و لباس خودشون و پوشاکشون و زبونشون و خورد و خوراکشون رو با تزریق کنن، این تضاد ایجاد میشه. این تضادی است که الان در اروپا به وجود اومده و خیلی شدید هم دنبالش دارن میرن. و گفت در 1968 گفت 40 تا 50 سال میخواد تا این شکل بگیره، بعد از اونم 10 20 سال طول میکشه که در امریکا همین چیز بشه، و اون موقع است که رودخانه های خون راه خواهد افتاد. البته رودخانه های خون یه واژه است مجزا از انجیل برداشته بودیم. این یعنی برای غرب این دیدگاه وجود داشته. دادن با ایشون برمیگردیم به آن چیزی که هفته پیش رها کردیم و میخواستیم ادامه بدیم. دکتر، ما میخوایم راجع به جاسوسی و سازمان های جاسوسی صحبت بکنیم. بهتره که از بزرگترینشون شروع بکنیم که شوروی و بعد آمریکاست. بریم اول شوروی رو روشن بکنیم و ازشو بعد بیایم. از چه زمانی سازمان های جاسوسی در شوروی شروع به کار کردن و به صورت تشکیلات قدرتی در اومدن؟ خدمتتون عرض کنم وقتی که ایوان مخوف اومد سر کار، ایوان مخوف بعدن شد مخوف، وقتی که اومد سر کار آدم خوبی بود، بعد از اینکه همسر اولش فوت میکنه این مثلا ناراحتی اینا پیدا میکنه و کارهایی که انجام داد بعدن شد ایوان مخوف. مثلا وقتی که در 1560-61 اینا میاد سر کار، 62 میاد سر کار، به پیشنهاد همسرش یک تشکیلاتی درست میکنه به نام اوبچرنیک. این اوبچرنیک ها کسانی بودن که راهب بودن، لباس سیاه می پوشیدن و تقریبا مثل چشم و گوش پادشاه بودن، چشم و گوش سلطان بودن، اما محافظینش هم بودن. در وهله اول اینا 300 نفر در کاخ اینا زندگی می کردن. خود ایوان مخوف، حالا ایوان، این عادت داشت که ساعت 9 به اینا غذا بده، خودش غذا نمیخورد، اینا رو نگاه میکرد، اینا غذا میخوردن، بعد 9:30 میبرد در نمازخونه‌ای که در اونجا داشت، خودش دعا میخوند تا ساعت 11:30 اینا بعد اونجا نماز میخوندن با این، بعد اینا میرفتن میخوابیدن، خودش هم میرفت با 3 نفر به اصطلاح از همین اوپرچیکا که کور بودن، میومدن براش داستان تعریف میکردن، لالایی میگفتن تا این بخوابه. زنش از این فرصت استفاده کرد، گفت اینا بهترین آدمان، به تو وفادارم، بهشون غذا دادی، خوراک دادی، بذار آدمای تو باشن ببین در شهر چه میگذره. برای این هم اینا یک علامت سر سگ داشتن، به این نشانی که چون سگا حس بویاییشون قویه، اینا در واقع در جامعه میرفتن و مثلا بو میگشیدن چه خبره، چه خبره، حالا به این صورت اگه بخوایم بگیم. و این قدرت گرفت و به اینا اختیارات تام داد و اینا چی میخواستن مردم رو بترسونن، به جز اینکه لباس سیاه میپوشیدن، اسبای سیاه سوار میشدن، شمشیراشون به رنگ سیاه بود، یک ابهت به اینا داده بود. اینا 7 سال سر قدرت بودن و در اون مدتی که سر قدرت بودن واقعا وفادار به خود ایوان بودن. یعنی مشکل سازمان‌های امنیتی همیشه در همه کشورها به جز کشورهای دموکراتیک حفاظت از نظام نیست، حفاظت از شخص و دستگاه. در اون دوران هم چنین بوده است. بعد این افراد وقتی قدرت گرفتن دیگه با هر کی که فکر میکردن ممکنه یه روز دشمنش بشه، حتی حدس میزدن از بین میبردنش، مال املاکشو ور میداشتن، زمیناشو، خونهشو، همه چیو ور میداشتن. در اون موقع 2 شهر به نام نووگراد در روسیه بود، یکی در غرب مسکو بود، یکی در شمال غرب مسکو بود. اینا یه روز میرن در شمال غرب مسکو، اون شهر رو محاصره میکنن و شهردار و نماینده شهر و همه اینا رو از بین میبرن و 3-4 ماه تو اون شهر میمونن، قتل و غارت میکنن و دیگه هر چی که شما فکر کنید انجام بدن، صاحب شهر میشن. خود ایوان میفهمه که دیگه با اینا نمیشه به اصطلاح تعامل کرد اینا رو،
اینه که یک بریگاردی از سربازای آدمانی، قزاقهای آدمان رو میفرسته که اینا اصلتاً از استپای لهستان اومده بودن، قزاقهای آدمان. در فیلم تاراس بولبا هم اگه ببینید اینا قزاقهای آدمان اونجا بودن. اینا میان شهر محاصره میکنن، میرن توی شهر تمام رؤسای آپراچنیک رو میگیرن، اعدام میکنن، یه دور زندانی میکنن. اونایی هم که در رده های خیلی پایین بودن، چون صحبت 1500 نفره، اونا که در رده های خیلی پایین بودن اینا رو پخش والا میکنن میره، ولی یه قانونی میگذرن که دیگه اصلا به کار بردن واژه آپراچنیک ممنوع شد در روسیه. این اولین باری بود که زمان ایوان ماخوف یک تشکیلاتی به این صورت در اومد. سالها بعد از اواخر 1700 به بعد اوکرانا به وجود میاد که دیگه در مورد تتارا سر قدرت بودن. اوکرانا یک تشکیلاتی بود. روسیه میدونید چه در گذشته چه در حالا، که حالا شهر تعداد شهرش خیلی کمه، منتها دهات و اینا خیلی زیاد داره، دو سه تا شهر بزرگ بیشتر نداره، یه 30 40 تا شهرای کوچیک داره. این اوکرانا هم باز همون وظیفه رو داشت، اتفاقا وظیفه‌اش هم خیلی خوب با مدیریت خوب انجام میداد و نیمی از افراد خودش رو به خاطر چون که شهرستانا و جاده ها و نمیدونم ارتباطات دهات بود از ژاندارمری برداشته بودن. تا 1917 که یک سال قبل از اون 1916 رئیس این سازمان اوکرانا که 10000 مأمور بودن در مورد وظیفه‌ای که داشتن خوب انجام میدادن، اما سازمان امنیت نبودن، همون سازمانی بودن که باید از خاندان تزار و تشکیلات او حفاظت میکردن. رئیسش نام یکی از اعضای خاندان خود تزار بود که در تئاتر نهلیستا میکشن. اون موقع میدونید در روسیه کمونیستا تعدادشون خیلی خیلی کم بود و اینا یک بدنه خارج از بدنه روسیه بودن، اینا بیشترشون از آلمان اومده بودن، ولی در اونجا نهلیستا بودن، فرصت طلب ها، اپورتونیستا بودن، بعد این گروه های به اصطلاح پراکنده، افکار پراکنده ای دارن اونجا زندگی میکردن، آنارشیستا بودن. و در یک از این آنارشیستا ایشونو میکشه و از اون به بعد سازمان اون شکل اصلیش رو از دست میده، ترس همه رو میگیره. بعد یک سال بعد که دیگه تشکیلات از بین میره، رژیم عوض میشه، کمیسرهای ضد انقلابی که تشکیل شده بودن، به اصطلاح سازمانهایی که فقط با انقلابیون مبارزه میکردن، دژنسکی بود اسم اون شخص، فلیکس دژنسکی، لنین اینو صدا میکنه، میگه من به 3 روز وقت میدم یک تشکیلات اطلاعاتی و امنیتی برام درست کن که سوا و ورای همه چی باشه، به تو قدرت کامل میدم، قدرت اجرایی میدم، قدرت دادگاه میدم، از ارتش بالاتر خواهی بود، از نماینده های پارلمان بالاتر خواهی بود، از همه اینا بالاتر خواهی بود، فقط با چیزی که فکر کنی ممکنه نظام کمونیستی، حالا بعد البته رأی گرفتن که نظام کمونیستی شد، از اون به اصطلاح از ایده ما رو به خطر میندازه، از بین ببر هر چی که باشه. اونم میگه من 3 روز وقت ندارم، همین الان با تو دست میدم و قول میدم چنین تشکیلات رو درست میکنم. و از اون موقع بود که بار اول تشکیلات فلیکس دژنسکی که خودش از اشراف لهستان بود، اومده بود در به انقلاب پیوسته بود، با برد بسیار خشنی بود، منتها مدیریت خیلی دقیقی داشت، قاتل هم بود، یعنی سر میزش یه پتک داشت که وقتی یکی میوردن میگم ما این شک داریم، که شک نکنید، با پوت میزد خودش میکش، میگفت خب حل کردیم، یکی دیگر بیانید. به این صورت بود، یعنی میخوام بگم خشونت به این اندازه بود. و یک سال بعد، یعنی در 1918، یکی از آنارشیست های دختر خانمی بوده به نام آنا کاپلان که سابقه زندانی هم داشته و آنارشیست بوده دیگه، این کارهای آنارشیستی میکرده، سوی قصد به لنین میکنن و لنین 14 روز 15 روز تو تخت بوده، مریض بوده تا مداوا میشه. در این 14 روز بهترین فرصت بوده برای فلیکس دژنسکی، شروع میکنه قتل عام کردن، مخالفین احتمالی رو، مخالفین آینده رو، هر کی رو، نظامی ها رو، غیر نظامی ها رو، دیگه قتل عامی که انجام نمیده. تا وقتی که به هوش میاد لنین میگه بابا این قتل عامو کم کن، میگه من اینو شروع کردم، تو به من اگه اجازه ندادی اجازه بده کارو تموم کنم. لنین خودش در 24 میمیره، 1924 میمیره، دلیل مرگش هم واقعا بیماری سیفلیس رو داشت، یعنی گرفتار این بیماری بود. اون موقع مداوای این مرض نبود، یعنی پنیسیلین به این صورت نبود، اصل مرگش از اون بوده. خود دژنسکی هم یه 2 سال بعدش میگن به مرگ طبیعی مرد، ولی من تاریخ روسیه رو که میخونم مرگ طبیعی ما نداریم اونجا، همه غیر طبیعی بودن، ولی حالا مثلا اسمی داشته باشی، بله مثلا چنین موقعیتی هم داشته باشی. بعد از دژنسکی یکی دیگه میاد، اونم بدتر از این، به نام میژنسکی
که تا 1929 تا سرکار بودن، در اون مدت نزدیک 5 میلیون نفر رو از بین میبرن. یعنی این ارقامیه که وجود داره و شما میبینید دهات رو از بین میبردن. یعنی مثلا میگفتن یه جای قحطی اومده، مردم ناراحتن، مثلا گفت خب ناراحتن، کارو حل میکنیم، مسئله رو حل میکنیم، همه رو میکشتن. یعنی یک چنین قتل عامی رو انجام میدادن. در روسیه و در شوروی و گذشته و حالا سه نیروی اصلی رو باید در نظر داشت که نگهدارنده و نگهبان شوروی و روسیه بودن. یکی ارتش بوده، یکی سازمان‌های اطلاعاتی امنیتی بوده و یکی پولیت بیرو بوده. چی؟ پولیت بیرو، صدر هیئت رئیسه. بله بله بله. این سه تا بودن. از نظر تعداد نفرات و قدرت به اصطلاح آتش و اینا، خب ارتش از همه بزرگتر بوده ولی ضعیف‌ترین همیشه. من اسم پولیت بیرو رو همیشه گذاشتم گورستان فیل ها، چون هر کی اونجا میره سناشون 2300 سال هست همشون. اینا اصلا نمیدونم مغزشون چجوری کار میکنه در اونجا. ولی سازمان امنیت و اطلاعات با داشتن 250,000 260,000 مامور و داشتن واحدهای نظامی مثل واحد آلفا و واحدهای اسپتسناز، نیروهای مخصوص و تانک و توپ و هواپیما هلیکوپتر، اینا همیشه قدرت در دست داشتن و بازیهایی که در تاریخ کردن خیلی جالبه که الان هم دارن این کار رو انجام میدن. تا زمانی که بعد از لنین، شما ببینید استالین اومد سر کار، سازمان اطلاعات امنیت خیلی همکاری نزدیک با استالین میکرد. خود استالین خودش نظامی بود، مارشال استالین بود. تشکیلات امنیتی اونجا هم با همکاری خیلی نزدیک داشتن و ارتش رو داغون میکردن. مثلا در یک موقعی ما میبینیم 33,000 افسر ارتش رو اعدام میکنن. این که یک سال قبل از اینکه آلمان به اینا حمله کنه، یعنی نمیذاشتن ارتش قوی بشه. و در سیاست هم همین کارو میکردن. شما میبینید که کنسولا رو، سفیرها رو، اتفاقا دو تا از فامیلای مادر من، کازنای دورش، آواگیم و لازاریا، اینا یکی کاردار اول و یکی دبیر اول در سفارت روسیه در برلین بودن. اینا رو میگن بیاین مسکو، ما میخواییم به شما ارتقای درجه بدیم. از همونجا که میان مسکو، در همون فرودگاه مسکو اعدام میکنن. یعنی اصلا دادگاه مادگاهی وجود نداشته. در زمان استالین خیلی اینا با هم دیگه هماهنگی داشتن و ارتش رو کنار گذاشته بودن و همکاری میکردن. منتها هنوز اون قدرتی که به اصطلاح سازمان امنیت میخواد به دست نیاورده بود. کسانی که دورور استالین بودن موقعیت و فرصت و مناسب دونستن که استالین رو به کنار بذارن. چون اگه استالین به کنار میرفت، بریان به کنار میرفت، نظامی های دیگه هم به کنار می رفتن. یه ده از نظامی ها بودن که اونا هم موافق بودن استالین به کنار بره. اصطلاحی اصطلاح دقیقا کسی نمی دونه، میگن وقتی که خروشچف دعوت میکنه یک با استالین که با هم دیگه یه مشروبی بخورن، استالین میگه من مشروب نمیخوام بخورم الان. میگه نه الان بخوری بهتر. میفهمه که چیه. میگه من میدونم این آخرین لیوانیه که من میخورم. و بعد از اون شبش میره سکته میکنه میمیره. یعنی حالا به این صورت بوده. خروشچف که اومد سر کار ایدئال بود برای سازمان امنیت روسیه در اون موقع، برای اینکه خروشچف یه آدم ساده‌ای بود، مثل استالین قدرت نداشت، کشاورز بود، از خانواده کشاورز بود، علاقش این بود که در اوکراین کشاورزی رو قوی کنه، چون یک ارتباطی هم با اوکراین داشت. میخواست روسیه رو مثل امریکا بکنه، شرکت خانه‌های بزرگ درست کردن، از این آپارتمان‌های بزرگی درست می‌کنه که هنوزم هست. دو سه نفر دوره ورش بودن که مراقب بودن. یکی آناستاس میکویان بود که بعداً به صدر هیئت رئیسه هم رسید. اون با سازمان امنیت اینا خیلی نزدیک بود. یکی از برنامه‌هایی که برای برکناری این درست کردن که کمتر ما جایی میخونیم، ماجرای کوباست. اینا اومدن گفتن که سازمان امنیت روسیه طرح ایجاد کرد که ما میاییم کاری که میکنیم موشکایی رو در کوبا میذاریم طوری که امریکا بفهمه. خب امریکا چیکار خواهد کرد؟ یا باید به اونجا حمله کنه. اگه حمله کنه خب تمام دنیا میگن یک کشور ابرقدرت اومده به یک کشور کوچیک حمله کرده. پس کشورهای دیگه از امریکا دور میشن. حتی دوستانش دور میشن. اگه حمله نکنه میگن خب ما اگه کوبا رو گرفتیم بقیه کشورهای امریکای لاتین هم میگیریم. اینم باز ما برنده هستیم. و دنیا میگن خب این ببر کاغذی بود، کاری نتونست بکنه. با ما هم جنگ اتمی رو که نمیکنه. اگرم بخواد جنگ اتمی بکنه میدونه اونم از بین میره، این کار نمیکنه. پس ما برنده خواهیم بود در این کار. اینجوری قانع میکنن خروشچفو و خروشچف اعتقاد پیدا میکنه که این کار درستیه و من این کارو میکنم. میاد
موشک‌ها رو طوری می‌ذاره که امریکا بفهمه. اون موقع کندی بود اینجا دیگه. بله. کندی هم آدم به اصطلاح زیاد معقولی تو این چیزا نیست. بلافاصله میگه رهبران نظامی رو صدا میکنه، سی‌آی‌ای رو صدا میکنه، برادر خودش هم که رئیس قوه قضاییه بود رابرت کندی هم صدا میکنه، میگه من میخوام عکس العمل باشه، عکس العمل باید حتما نظامی باشه. باز این دوره بریاش میگن چنین نباید بکنیم، اگر ما عکس العمل نظامی بکنیم دنیا جنگ میشیم. اصلا دنیا میگه امریکا چیکار کرده برای با کوبا اومده جنگیده، این چیه؟ باید یه راه دیگه پیدا کرد. خروشچف این وسط یه شخصی به نام سوولوف که اندیشمندی بود به خروشچف میگه تو دو تله افتادی، میگه کوتاه بیا این مسئله رو، میگه چیکار بکنم؟ میگه فاصله بده این وسط تا ما یه راه حل پیدا کنیم. همین مطلبم هم به کندی از یک دیدگاه دیگه البته امریکایی‌ها میگن، میگه ما به این حمله نمی‌کنیم، اما کاری که می‌کنیم کوبا رو محاصره اقتصادی می‌کنیم، اجازه میدیم فقط مواد خوراکی و مواد نفتی وارد کوبا بشه. ولی هر کشتی روسی یا از اتحاد جماهیر شوروی از اون کشورهایی که وابسته ماهواره‌ای هستن خواستن نزدیک بشن، ما باید چک بکنیم ببینیم توش آیا اصلی هست موشک هست یا نه. خب این 13 روز معروف تاریخی از اونجا پیش میاد. روسا در یه سالایی داشتن که الان یادم نیست کی بود، اون یک پیشنهادی میکنه، میگه ما کشتیامون رو میفرستیم اما اینا رو با سرعت زیاد نمیفرستیم، با سرعت کم بفرستیم تا این وسط فرصت پیش بیاد. در این وسط باز به خروشچف میدونسته که کار به مشکل خواهد رسید، برای اینکه فاصله امریکا تا کوبا 110-120 کیلومتره. بهش نظامی ها میگن اگه جنگی بشه خب اینا 110-120 کیلومتر با هواپیما با همه چی میان به سر ما میریزن، ما فقط کشتیامونو بردیم اونجا، کشتی نفتکش هم نداریم که به اینا برسونیم، نداشتن کشتی نفتکش و ما اونجا میمونیم مثل هدف تو آب میمونیم، کاری هم نمیتونیم بکنیم. ما اینکه بخوایم با زیردریایمون جنگ اتمی رو شروع کنیم که البته جنگ اتمی رو هیچ وقت هیچ که نمیخواد شروع کنه. در این شرایط بود که خروشچف یک نامه ای میفرسته محرمانه به رابرت کندی، به رابرت کندی که آقا من از شما خواهش میکنم این موشک‌ها رو از کوبا وردارین، ما ور می‌داریم، ببخشید ما روسا از اینجا ور می‌دارن، شما موشکایی که در ترکیه و ایتالیا می‌خواین اونا رو بردارین. البته هنوز در ایتالیا موشک نذاشته بودن، امریکا داشتن این کارا رو می‌خواستن انجام بدن. اینو که میفرسته در ضمن این روز بعد یک نامه بازم میفرسته که همه بدونن که ما به شما اخطار می‌کنیم این موشک‌ها رو ورداریم، اگر نه ما چنین و چنان خواهیم کرد. رابرت کندی بدون اجازه برادرش با زرنگی نامه اولو چاپ می‌کنه تو مطبوعات که روسا به ما گفتن که شما ما اینا رو ور می‌داریم، شما از اونجا وردارین، و برای ما میگه اهمیتی نداره ما در ایتالیا موشک داشته باشیم یا نداشته باشیم، اصل اونه که این مسئله پشت بغل گوشمون موشک وجود نداشته باشه. و در این موقع بود که صحبت‌ها میشه که خب یک راه حلی هم باید پیدا کرد که با هم دیگه بتونیم ارتباط پیدا کنیم دیگه. تلفن قرمز به وجود میاد. آفرین، همین تلفن‌های قرمز، خط قرمز تو موقع تا واسطه ها صحبت میکردن. از اون موقع بعد پیشنهاد همین رابرت کندی و قبول روسا خط تلفن قرمز مثلا خب امروز نبود که ماهواره و اینجور چیزا به این عظمت نبود، الان وسایل دیگه هم هست، اون تلفن قرمز رو درست میکنن. اما کشتی روسی برمیگردن و خروشچف در البته اونجا جشن میگیرن که ما ببینید چنین کردیم چنان کردیم، امریکا رو مجبور کردیم که از ترکیه و ایتالیا موشکاشو برداره. یه اون قسمت رو نگفتن که خودشون برداشتن، هر دو طرف خودشونو برنده دونستن. شاید همونجور که اشاره کردیم بهترین چیزی که حاصل شد اون خط تلفن قرمز بود. اما کجیبی کجا پیروز شد در اینجا؟ کجیبی از اونجا پیروز شد که در مجلس طرفدارانش گفتن آقای خروشچف تو آدم ضعیفی هستی و در این مسئله شکست خوردی، کشتی‌های ما رفتن اونجا و برگشتن، ما کشتی نفتکش نداریم که به اینا نفت برسونیم. اولین کاری که کردن به ایتالیا دستور دادن کجیبی که 4 کشتی نفتکش برای ارتش درست کنه. بعد از 24 ماه خروشچف اصلا برکنار کردن، خروشچف از کار برکنار شد، رفت تو داچو، میگن داخو، میگن اینا خونه‌های چوبی هستن نزدیک مسکو که تقریبا حصر خانگی، اونجا که میری دیگه بیرون نمیای. همینجوری شد، خروشچف رفت اونجا و دیگه چیزی نشد، در اون گوشه موند و برژنف اینا آدم سر کار. در امریکا خروشچف اونجوری تموم شد در این ماجرا. در امریکا هم چطور شد؟ یک نفر به نام آسفالد که هم کوبا رفته بود هم روسیه رفته بود، سمخاتیزی هم بود، اینا به هر جهت
یک قتلی انجام داد و کندی رو کشت. اون کسی هم که کندی رو کشت رفت زندان، می‌خواست اینو ببرن دادگاه، یک شخصی به نام جک روبی اومد اونو کشت. خود جک روبی هم سرطان گرفت تو زندان، بعد از 3 ماه مرد. و دو مهره اصلی که اینجا بودن، کندی و خروشچف، که همه چی رو می‌دونستان، از بین رفتن. ضمن این که رابرت کندی هم که ماجرای این نامه‌ها دستش بود، اونم در اینجا در ترور شد. در اینجا ترور کردن. این بخش اول اینا بود. بخش دومی که مربوط میشه باز به کار کجیبی، حالا کجیبی راحت شد، قدرت دستش گرفته، برژنف اومده، تامل اختیار هر کاری می‌خوایم بکنین انجام بدین. زمانی که هاورد هیت نخست وزیر انگلستان بود، مدت کمی هم بود، معاونش هم سر الک داگلس هیوم بود که بعداً خودش یک سال نخست وزیر شد، یه ماجرای پیش اومد. یک نفر به نام اولگ آدولفوویچ موقع رانندگی یه سرهنگی بود که در قسمت مستشاری بازرگانی کار میکرد، تصادف میکنه. وقتی که تصادف میکنه، ببخشید من، خواهش کنم راحت بشین، عجب دنیایی آقا. میبینید تماشاگران عزیز، ما تو چه زمانه‌ای زندگی کردیم و همینطور همونجا ماجراها ادامه هم دارد. به گوش هستم. بله، این ماجرا تصادف میکنه، پلیس اینو میگیره، مست بوده، این خیلی ناراحت بوده که گرفتنش، میگه بابا من سرنگ آدولفوویچ هستم و اینا. میگه خب بالاخره تصادف کردی، باید بگیریم. این وسطش دیگه انفجار میترکه، میگه بابا من مامور کجیبی ام، با من یک ماموریت اومده اونجا، با شما نمیخوام صحبت کنم، یه افسر MI5 بیاد با من صحبت کنه. خب اینا بلافاصله، خب اینا رو تعقیب میکنن دیگه، میدونن کیان دیگه. یه افسر MI5 ور میداره، اینو میبره در یه خانه امن، خانه های امن اون موقع نزدیک سفارت روس، الان نمیدونم دیگه، ولی سفارت روس رو ناتینگل گیت بود، چرچ استریت مثلا 10 دقیقه فاصله است، اونجا 4-5 تا خانه امن داشتن برای چیزای اینجور مواقع. اینو میبرن اونجا، MI5 میاد این صحبت میکنه، میگه من برای ماموریت اومدم و ماموریتم اینه که با 3 نفر دیگه دستگاه شنود فلاینگ دل رو از بین ببرم. دستگاه شنود فلاینگ دل یه راداری بود که تمام هواپیمای روسی که میخوان پرواز کنن و کشتی هایی که در آتلانتیک باید برن، اینا زیر نظر میگرفت. و میگن خب چه چیزی میتونی ثابت کنیم؟ میگن من با 2 نفر قبرسی که اینجا هستن خیاطن و 1 مالزیایی ماموریم که این کارو بکنیم. آدرسا رو میدن، میرن خونهشون، مواد منفجره اینا هست پیدا میکنن. همزمان میگه در جاهای دیگه هم این کار میخواد انجام بگیره. به CIA خبر میدن که در نیو مکزیکو، در پاریس، در جاهای دیگه چنین کاری میخوان انجام بدن. ببخشید من راه آب نیبلرم بدم. خب دیگه منم بودم 2 ساعت صحبت میکردم، این همه حافظه رو، ماشاءالله به حافظه. خب خدمتتون عرض کنم هنوز این خبر پخش نمیشه، فقط اینا رو میگیرن و انگلستان بلافاصله 115 نفر لیست میده از روسا که باید از انگلستان برن. 95 نفرشون در روسیه، در انگلستان بودن، چند نفرشون هنوز در مسافرت بودن. اونا که نمیتونن برگردن، اینا رو خارج میکنن. در تاریخ انگلستان بزرگترین رقمیه که جاسوسا رو بیرون کردن. روسا متقابلا 18 نفر رو به اصطلاح از اونجا بیرون میکنن. انگلیسی‌هایی که در روسیه بودن بیرون میکنن. و هدف چی بوده؟ هدف این بوده که به طور از اونجایی که خود دولت به اصطلاح روسیه خبر نداشته باشه، نظامی‌ها حمله ناگهانی اتمی به امریکا بکنن. و این داستان فلاینگ دل به این معروفه. سیستم دفاعی ناتو که رادارها بود، بود همه یک روز در یک ساعت معین از بین میرفت و چند شهر بزرگ امریکا مورد حمله اتمی قرار میگرفت و این پایان امریکا بود، چون امریکا باید از یه طریق اینو بفهمه. هنوزم که هنوز دولت روسیه انکار میکنه و هنوزم که هنوز دولت انگلستان و امریکا و فرانسه و کشورهای غربی که الان هستن اینور و سازمان نیتو اصرار میکنه که این طرحهای شما هستش و شما این برنامه رو داشتین. البته یکی انکار رو یکی چیز میکنه. این خیلی مهمه، داستان فلاینگ دل. هنوزم این فلاینگ دل کار میکنه. اون موقعی که این فلاینگ دل رو در 1968-69 درست کردن، 80 میلیون پوند تموم شده. الان بخوان درست کنن چند بیلیون تموم میشه. دستگاه خیلی رادار بزرگیه. اما مطلب سومی که اینو تکمیل میکنه خیلی مهمه برای امروز، یک سرهنگ دو روسی به نام که در کجیبی بود، به نام آناتولی گالیتسین که تخصص مدرسه های استراتژیک رو دیده بود، مدرسه مواد منفجره رو دیده بود، مدرسه افسران روسی رو دیده بود،
اینو به عنوان کاردار میفرستن به هلسینکی، اونجا به نام به عنوان دبیر دوم. این 6 سال قبل از اینکه بره اونجا داشت اطلاعات جمع میکرد، چون دیگه خسته شده بود از سیستم روسا. متولد 1926-27، هنوز در قید حیات در امریکا مخفیه. این میاد در یه روزی در یک جایی که توالت عمومی بوده، وقتی که رئیس ایسکای سیایه میره در دشتی عمومی، این پسرش میره کاغذ میده، میگه من فلان کس هستم، خب اینو میشناختن کیه و من میخوام بیام به غرب. اینا میگن نه تو بمون اینجا برای ما کار بکنه. فلان میگه نه من تا ژانویه وقت دارم، چون ژانویه تعطیلاتم تموم بشه زن و بچه‌ام برمیگردن. الان زن و بچه‌ام با منن، اگر من بخوام بمونم اینا برگردن روسا میفهمن، منو ببرین تا بهتون بگم چه خبره. این که میاد اینور، شاید بزرگترین و مهمترین آسیه که در تاریخ جاسوسی گیر امریکا آمد. اولین کاری که کرد این گفت که هر چی که شما در نیتو صحبت میکنی من 3 ساعت دیگه میتونم. گفتن امکان نداره. گفت نداره، شما هر چی میخواین پرونداتون رو بیارین، اونایی که مخفی من بگم چیه. سه جلسه پرونده هایی که اینا داشتن آوردن، هر کدوم 1000 صفحه است دیگه. این زود نگاه کرد، گفت اینو اضافه کردین، اینو کم کردین، اینو اضافه کردین، یعنی اینا رو دیده بود، یعنی میدونست که چه بازی اونجا کردن، جملاتو خونده بود. پس اینا فهمیدن یه آدمی هم در اطلاعات اینا نفوذی دارن روسا. گفت الان که قبول کردیم، اون بایی که بود به نام جیم جیسوس انکلتون که در 1985 بود رئیس ضد اطلاعات سیایه بود، آدم خیلی جالبی بود، مونتا اکسنتریک بود، یعنی هم همه دوستش داشتن هم همه از این میترسیدن، این چیز عجیب غریبی بود. یه روز درباره اون صحبت میکنم. این گفت که یه کار دیگه بکن، اینجوری فایده نداره. گفت 300 تا جاسوس غرب چیز روسا در غرب دارن، من همه اینا آدرساشون رو بهتون میدم. این فوتوگرافیک مموری داشت، یعنی حافظه فوتوگرافیک داشت، آدرس، خونه، شماره تلفن، ماشین، کد رسم، نمیدونم نام مستار، همه اینا رو داد، همه رو گرفتن یا تحت نظر گرفتن. گاهی اوقات جاسوسا رو نمیگیرن، تحت نظر میگیرن چون میصرفه. اما گفت که این تمام نشده، بذارین یه چیزی بهتون بگم. اینو در 1985 گفت، خودش 64-5 اومد این ورا، ولی اینو در 85 گفت، چون الان وقتشه بگم، چون 4 سال دیگه اتفاق میفته. گفت KGB میمونه ولی اتحاد جماهیر شوروی میریزه، تحری هست، مراقب باشین. این غربی ها میگن تموم شد، گلازنوستی پیش میارن، واژه به کار میبره، پرستوسکرایت آزادی قلم و پرستوسکرایت پیش میارن. و بعد یادتون باشه دیوار برلن هم میارن پایین، آلمان شرقی غربی یکی میکنن، ولی اینا همه بازیه، چون بعد از اون خواهین دید تمام رهبرهای کشورهای ماهواره‌ای همون رؤسای کجبی خواهم بود. رئیس کجبی رئیس روسیه خواهد شد، فدراسیون روسیه خواهد شد. فکر روسا عوض نمیشه، به نتیجه میرسه، یعنی دیگه KGB ارتش رو کنار گذاشته، زیر دستش داره دیگه، صدر هیئت رئیسه ای نیست، دولت هست و دولت هم KGBه. شما با یک سازمانی روبرو خواهید که سازمان اطلاعاتیه و تمام اینایی که شما ببینید بازیه، با شما دوست خواهن شد، با شما همکاری خواهن کرد، تکنولوژی شما رو ور میدارن، همه این کارها رو میکنن، ولی هدف فکر عوض نشده، نظریه همونه که دوار از روزگارتون یه روز در بیارن. بیدار باشید. کتابش هم انگلیسی هست، نمیدونم به فارسیش هست یا نه، اتفاقا حواس دارم اگه به فارسیش ترجمه کنم به فارسی اینو، ولی این شخص هستش. یه بارم در کانادا 1976 خواستن بکشنش، فرار کرد اومد، الان در قید حیات سن داره، ولی این دیدگاهی بود که خواستم خدمتون عرض کنم از سیاست های KGB. KGB حالا این همه نقش داشته و اومده جلو، الان نقشش دقیقا چیه؟ اداره کشور شما ببینید تمام کشورهای ماهواره، ارمنستان، گرجستان، تاجیکستان، ازبکستان، قرقیزستان، چرقیزستان، تمام این کشورها رو اساسشون KGB بودن. الان مثلا رئیس جمهور ارمنستان که سرژ ساکسیا، همه اینا KGB بودن. خود پوتین سرهنگ KGB پیام، این اتفاق پستی که یه موقع یه پستی داشت به عنوان شهردار لنینگراد که بعدا شد مثلا سن پیترزبورگ، معاون شهردار اونجا بود، این دوست ما، دوست مشترک ما چلینگر که رفته بود، این میماندارش بود اون موقع، یعنی از اونجا ما اینو میشناسیم. ولی تمام زیر نظر KGBه. یکی از اشکالات بزرگی که الان فدراسیون روسیه با اون روبروه از نظر اقتصادی، برای اینکه KGB اقتصاد بلد نیست، اینه که روبل رو داغون کرد، اقتصاد رو داغون کرد، ولی خب در کار اطلاعاتیش خیلی
دقیق و کارهای نظامیش دقیق. یک ضعفش اینه، برای اینکه این در این از 1117 تا حالا کار اقتصادی نکرده. خب یه گروهی که اینطوری هستش و الان هم اقتصاد رو داغون کرده و ما میدونیم اقتصاد شوروی الان در چه وضعیتی داره زندگی میکنه، در آینده چه نقشی خواهد داشت؟ خطرناکه. شما ببینید، شما یک، نمیخوام مقایسه کنم، ولی مثلا شما یه حیوان کوچولو رو اگه یه گوشه بندازین زیر فشار بذارین، این حمله میکنه. الان کارهایی که این میکنه در اوکراین، در جاهای دیگه داره این کار رو انجام میده، این از روی فشاره. یعنی اگر آزادش بذارن، کمک اقتصادی کنن که راه بیفته، شاید اگه تحریما رو بردارن شاید کار درست باشه. ولی تحریمی که الان انجام گرفته بیشتر از طریق سعودی هاست، حالا با توافق اینو نمیدونم، ولی باعث شده که دشمن سعودی که ایران باشه در مشکل اقتصادی قرار بگیره و دوست ایران که روسیه است اونم زیر فشار اقتصادی قرار بگیره. و همین مسئله رو ما اگر به گسترش بدیم، گسترتر ببینیم، ببینیم دفعه عمقا زیر فشار اقتصادی روسیه و اون ساختارش ریخت، ولی ساختار دولتی حکومتی بوده، ولی الان یه تشکیلات اجتماعی بله سیاسی. اهمیت رهبران کی‌جی‌بی به غیریه که شما اگه یه روز مسکو تشریف بردین، اونجایی که مقبره لنینه در میدان سرخ، پشت اون رهبرای روسیه اونجا خاکن. تنها کسانی که هم ردیف اونا خاک شدن اونجا رهبران کی‌جی‌بی هن. یعنی یه رهبر کی‌جی‌بی برابر صدر هیئت روسیه شوروی اهمیت داره و اونقدر اینا مرموزه هن که غرب خدا نمیدونه اینا چی کار میکنن. وقتی که آندروپوف که اگه یادتون باشه 1968 وقتی که ماجرای چکسلواکی پیش اومد و دوبچک اونجا بود، این به عنوان مامور رفت اونجا که اونجا رو بخوابونه از نظر امنیتی. بعدا اومد یه مدتی هم در روسیه و بعد شد رئیس کی‌جی‌بی و بعدش هم شد رئیس صدر هیئت رئیسه. وقتی مرد، غرب نمیتونست که به دولت روسیه باید تسلیت به کی بگه، چون زن نمیدونستن زن داره یا زن نداره. یعنی اونقدر اینا مخفی نگه داشته بودن اون موقع، البته الان اون بازه مقدار، که دولت انگلستان نمیدونست تسلیت به زنش باید بفرسته یا نه، چون نمیدونستن اصلا زن داره یا نه. این همه اینا در سایه زندگی میکنن، تشکیلات به این صورته. ولی بالاخره همه چیز نمیتونه همیشه زیر سایه بمونه، بالاخره ظاهر میشه. خب بالاخره شو یه روزی شاید بشه، ولی فعلا که اینا تونستن این اهدافو داشتن. ولی گالتسین که این ماجراها رو میگه، این مسائل رو مطرح میکنه، ما میبینیم چندین سال قبل از اینکه این اتفاق بیفته گفته به ما، یعنی به من که نه، به تشکیلات اطلاعاتی انگلستان و اینجا دقیقا گفته چه میگذره. خب حالا شخصیت های دیگری هم هستن، مثل لومونبا، مثل خامنه ای، اینا که در شوروی در دانشگاه خود مال پاتریس لومونبا که مربوط به سازمان کی‌جی‌بی دیگه. البته پاتریس لومونبا یه دانشگاهی بود درست کرده بودن که همونجوری که فرمودین کی‌جی‌بی درست کرده بود، که اون موقع که اتحاد جماهیر شوروی بود، که شاگردانی که در کشورهای خودشون به دانشگاه‌ها راه پیدا نمی‌کنن به هر دلیلی بیان اونجا، یعنی نردبان ترقی بود. اگه من و شما میرفتیم اونجا زود بدون اینکه امتحان درست حسابی انجام بدیم میومدیم و مدارک به ما میدونم. ما الان رئیس یه دولتی بودیم، ممکنه برعکسش هم نیبود، ولی برای این بود. در اینی که میگن آقای خامنه ای رفته اون دانشگاه، و منم یه بار در تلویزیون آرتیش نمیدونم حقیقتش، اینو اطلاع ندارم، تردید دارم به اون دانشگاه رفته باشه، ولی یک بار یک نوشته اید از اطلاعات ارتش ما از اداره دوم من خوندم که ایشون یک بار به طور مخفیانه به روسیه رفته بود و این گزارش رو به امریکایی داده بودن، امریکایی هم توجه نکرده بودن، این زمان رژیم پیشین. اونو من دیدم، کسانی هم که اون چیز رو امضا کردن، کاغذ رو امضا کردن که برای امریکا فرستادن، میشناسم، به نام نمیخوام بگم ولی میدونم کیا هستن، گزارش داده، اینو تعقیب کرده بودن چجوری از راه مثلا مرزی ایران از راه آستارا میره اونجا. حالا این درسته یا غلط بازم اونم نمیدونم، فقط اون چیزی بود که یک روز من اینو دیدم. در مورد تحصیلش اونجا من تردید دارم. وقتی که کی‌جی‌بی اینقدر مسلطه به همه چیز،
خب اینا رو رخنه میکنن در زندگی خانوادگی و اجتماعات مختلف. وقت چه شکلی اینا این فرمت رو من چجوری بگم، چجوری من و شما رو استخدام میکنن که ما پلهم نشستیم با هم حرف میزنیم، نه من میدونم شما کی هستی نه شما میدونی من کی هستم. خب این نفوذ برای اینکه ببینید به دانشجوهای ایرانی، اون موقع که من لندن بودم یادم دانشجوهای ایرانی که میمدن انگلستان، اینا اگه 13-14 نفر جمع میشدن میرفتن روسیه یه بلیت مجانی میگرفتن به اضافه 50 پوند ماهی به اینا میدادن. اینا مخری نبودن ولی ممکن بود یه روشون دانشجو اصلا برمیگردن ایران به دردشون بخوره. از این آدم ها زیاد دارن، از این هزارها دارن، هر کشوری داره که خورد کوچولو کوچولو براشون خرج میکنن که یه روز ممکنه به یه جایی برسن، ولی معتادشون میکنن، معتادشون میکنن که اونا هم خیلی دو آتشه معتاد میشن. مثلا در ایران قدیم اگه به خاطرتون باشه سازمان وکس بود، سازمان وکس سازمانی بود فرهنگی، یکیش نبش خیابون استالین و نادری بود سر چهار قوام سلطنه، در اونجا یک کتاب فروشی بود به نام وکس، مجله و کتاب مجانی به شما میدادن به زبان فارسی، روسی، ارمنی، هرچی بخواید. مرکزش هم در خیابان کاخ بود، اونجا هم هر شب براتون تئاتر و آواز و رشید بهبودوف از چیز میوردن، آذربایجان میوردن، خواننده های دیگر رو میوردن، از اون طریق با مردم نفوذ می، یعنی مردم رو تشویق میکردن که از نظر فرهنگی برن اونجا و یا مثلا انترتین بشن. و بعد مثلا در همون خیابان استالین کتاب فروشی ساکو بود. بله. کتاب فروشی ساکو خب این شخص وابسته به اون کشور بود، میرفته کتاب بخری میگفت چند مثلا 50 تومن، خب نمیشه ارزون بده، 2 تومن بده بردار برو، چون این کتاب مجانی میامد. تمر مجانی میدادن به بچه ها، تمرهای مجانی کی بود؟ عکس لنین و استالین و اینا بود دیگه، بچه ها من یادم برمیداشتن. خب اونجا 2 مدرسه بود، فیروز بهرام و دبیرستان کوشش بود، نفوذ میکردن تو اینا. یه مغازه بود تر همون خیابان استالین روبروی سفارت که در سفارت روسیه، شکلات فروشی بود، هر بچه‌ای که اونجا رد میشد صاحب مغازه جعبه داشت اینجوری بزرگ یه شکلات به اینا میداد. من یه روز از پدرم پرسیدم آخه این شکلات فروشی آخه چه سودی میخواد ببره که هر کی از اینجا رد میشه یه شکلات مجانی میده؟ گفت سمپاتی بخواد، سمپاتی میداد دیگه، چون مال روسیه است. و اینجوری زیاد بودن، برای نفوذ عمومیشون اینجوری بود. بعد مرکز تجاری روسا بود، مرکز بازرگانی روسا بود که الان هم در ایران هستش، در انگلستان هم هستش، در اینجا هم هستش. مرکز بازرگانی روسیه مرکز جاسوسیه که رسما این کارو میکنن دیگه، شما نمایندگی به شما میدن، نمایندگی شما ضرر بکنه ضرر نکنه شما پول میگیرید. رادیوهای زنیت در ایران میفروختن دیگه، مثلا رادیوهای زنیتو میومدن بفروشن، نمایندگی به یکی میدادن، اگه اون ضرر هم میکرد یه در عوض جبران میکرد از این طریق. ولی در سطح بالا جاسوسی خب یه داستان دیگه داره. اونا ببینید هیچ جاسوسی رو هیچ کشوری قبول نمیکنه که پناهنده بشه. وقتی که فیلبی شد معاون سازمان امنیت انگلستان، رئیس بخش سازمان امنیت روسیه در خارج و فرار کرد به اونجا با درجه ژنرالی KGB فوت کرد، تازه امروز میفهمن این جاسوس سه جانبه بوده. اینه که هیچ وقت به اون اطمینان نکردن، اومد اونجا فرارم کرد، چون اگه میموند انگلستان زندانی میشد، ولی این دو جانبه بود، بعد معلوم شد سه جانبه است. یه روز بعد راست راجع به آقای فیلبی صحبت کردیم، فیلبی بزرگترین جاسوس قرنه. جدی؟ بله، هیچ چیزی که به این مثل این نبوده. این و البته گروهی که با خودش بود، اینا فیلبی بود، کین فیلبی بود، جان کین کراس بود، مکلین بود و 5-6 نفر بودن، یکی از روچایلدا بود، اینا گروهشون 5 نفره بودن. که بزرگترین جاسوسه ها کیا بودن؟ جاسوسه ها به اون صورت کاری که جاسوس مرد کردن نبودن، چون سازمان های جاسوسی البته داست جنگ جهانی اول ماتاهاری و اینا هستن و چند نفر دیگه هم بودن، ولی اون موقعیت هایی که جاسوس های مرد دارن ندارن، برای اینکه در سازمان اطلاعاتی در اون رده های بالا نمیرسن خانم ها. در سازمان امنیت انگلیس برای اولین بار میبینیم که MI6 خانم استلا اومد، چند سال پیش الان اول شده، البته 7-8 سال پیش اونو انتخاب کرده، ولی یک فقط 1 in a million که چنین چیزی بود. مثلا جا سازمان MI6 2200 تا مامور داره، کمتر از 150-200 خانم هم. خب نسبتا هم ماموریت هاشون هم باید در نظر داشت چیکار میکنن دیگه، در امریکا هم همچنین. واو، من که سیر نمیشم.
من کسی نمیشم. ماتاهاری چه نقشی داشته در؟ حالا ماتاهاری نقش افسانه‌ایش بیشتر بود، برای اینکه جنگ جهانی اول مثلا ساختار سیستم جاسوسی طور دیگه‌ای بود. این اگه اشتباه نکنم فیلم ماتاهاری هم که درست کردن اون بازی میکرد اون خانم شلی مکنی، نه نه نه، اون که پاهاش هم $1,000,000 مارلن دیتریش بازی کرد. بله، یه آهنگی هم داشت اوندر ماگیزین اونن آختی همچین نامی داشت که در اون فیلم خوند. این با افسرهای فرانسوی که میخواستن برن جبهه، اون موقع هواپیما کم بود، مثل امروز نبود. سال اول دوم جنگ اینا اومدن، هواپیما اومدن تو. اتفاقا رئیس تیم آکروجت هوایی آلمان در جنگ جهانی اول همین گیورینگ بود که در جنگ جهانی دوم فرمانده نیروی هوایی آلمان شد. خودش آس هوایی بود. بعد اون ستاره آبی بلوکراس رو بهش داده بود. اینا خلبانای فرانسوی شبا تو کافه ها که می رفتن با خانوما اینا که در ارتباط بودن، ماتاری اونایی که فکر می کرد ممکنه در جنگ روز بعد یا جنگ های روزهای بعد نقشی داشته باشن، اطلاعات رو از اینا می گرفت می داد به آلمان ها و آلمان ها می دونستن مثلا اینا از کجا می رن. جنگ بیشتر روی فرانسه بود دیگه اون موقع، شکار اینا که می رفتن. خیلی جالب بود، روزهای اولی هم که جنگ بود اینا با هواپیما که می رفتن بالا به همدیگه با تفنگ دلول می زدن، هنوز هواپیما مسلسل نداشتن. مدتی طول کشید تا تونستن مسلسل رو سوار هواپیما بکنن با تفنگ دلول. بله، با تفنگ دلول اینا رو همدیگه می زدن. بعدن دیگه بمبای دستی و اینا اضافه کردن که در 1918 دیگه هواپیماها می شد گفت که نقشی داشتن. جاسوسی، ما تا الان همش راجع به سیاست جاسوسی صحبت میکنیم. جاسوس هایی هم هستن که جاسوس های تجارتی هستن، جاسوس های علم هستند، دوزی دانش هستش، اونا چجوریه؟ خب بعضی از کشورها در اون قسمت خیلی فعالیت میکنن، مثلا امریکا نیاز نداره روی اون فعالیت کنه، ولی چین، هند مخصوصا، اسمش سازمان امنیت هند اسمش راه RAW، اینا 250,000 نفر در استخدام دارن و رئیسشون هم دو سال پیش اومد اینجا، در اومد امریکا دیدار کرد. اینا مثلا تخصص دارن که بدوزن چیزا رو، صنعت رو بدوزن، تکنولوژی میخوان بدوزن، تکنولوژی کامپیوتری میخوان بدوزن. کره‌ای ها و خدمت چینی ها مخصوصا، اینا چون کمبود دارن در این زمینه ها میدوزن و رو اون قسمت فعالیت میکنه. کشورهای مثل انگلستان، امریکا، فرانسه دنبال این مسائل نیستن. اسرائیل مثلا در دنیای تکنولوژی خیلی مایله که دزدی کنه و یکی از مامورانشون هنوز در اینجا در زندانه که سالها سلام در زندانه و اسرائیل هر سال دعوت میکنه، درخواست میکنه که اینو آزاد کنن و اینو خب تو آزاد نمیکنن، برای اینکه چیزای اطلاعاتی به اطلاعاتی موش چی میگن هسته‌ای به اونا فروخته بود، یه چیز داده بود بهش. یعنی این آدم اومده بوده اینجا اینجایی بود، پولارد اسمش. آها، این شخص پولارد هر سال که موقعی که باید یه نفر عفو بکنه رئیس جمهور یه در عفو میکنن با. اسم اینو میذارن که عفو بشه، ولی خب نمیذارن، برای اینکه خیلی آسیب رسونده به امریکا. بله، اما سیستم اتمی اسرائیل به سبک فرانسوی هاست، یعنی اینا 13 تا راکتور دارن، 13 دارن، جالب 12 تا دارن، یکیش اسمش 12 به اضافه 1ه، این که 13 نباشه، یعنی اعتقاد نحسی هم اونام دارن. بله دارن. و جک پولارد اسم اون شخصی که اینا میخوان آزاد بشه و خب آزاد نمیکنن. خب دکتر، فکر می‌کنیم ما هفته جلسه آینده راجع به چه مسائلی صحبت بکنیم؟ همین جاسوسی رو می‌خوای ادامه بدیم یا چیزای دیگه؟ فرق نمی‌کنه، شما هر چی. من با اجازهتون از تماشاگران خواهش بکنم که همونطور که می‌دونید در برنامه اندیشه ما سعی می‌کنیم تلفن نداشته باشیم و به همین دلیل تلفن نخواهیم داشت روی میز که بلافاصله شما تلفن بزنید و سوالی رو مطرح بکنید. این به این خاطره که ممکنه خیلی از شماها به جای سوال بوده، ما خیلی تجربه داشتیم که به جای سوال نظریه عنوان میکردن و اون درست نیستش، فقط سوال باید مطرح بشه. در حال جناب دکتر باندبان هم به من اجازه دادن که اگر شما سوالی دارید از طریق ایمیل برای بنده بفرستید و به روی همین sorabakhawan.com یا andishetv.com که برید، از طریق کانتکت میتونید با بنده تماس بگیرید
و سوالاتون رو در اینجا مطرح خواهم کرد و دکتر بانبان به اونها جواب خواهد گفت. پس ما تا ماه دیگه که در خدمت شما هستم. خیلی خیلی لطف. متشکرم. واقعا زحمت کشید. قربان شما. خانم ها آقایان، افتخاری بود که در خدمت شما و همینطور دکتر بانبان بودم. تا هفته آینده. خدا